قبلا از این موضوع حرف زدم، فکر میکنم هممونم میدونیم که دنیای ما یه دنیای سه بعدیه، یعنی سه بعد فضا داریم با یه بعد زمان که تو این ویدیو با اون بعد زمان کاری نداریم. اما تا حالا به این موضوع فکر کردید که حالا چرا سه بعد؟ چرا دنیای ما یه دنیای دو بعدی نیست؟ یا چرا چهار بعدی نیست؟ یعنی توی یه دنیای دو بعدی یا چهار بعدی امکان تشکیل حیات وجود نداشته؟ زندگی فقط توی سه تا بعد میتونسته وجود داشته باشه، برای همین دنیای ما یه دنیای سه بعدیه؟ تو این ویدیو میخوام درباره یکی دیگه از موضوعاتی که برای خودم هم خیلی جذاب صحبت کنم. میخوام یه بررسی کنیم ببینیم که آیا امکانش هست توی ابعادی بالاتر از سه یا پایین‌تر از سه موجودات زنده وجود داشته باشن یا نه. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تا آخر ببینید، چون قراره موضوعات خیلی جالبی رو با هم بررسی کنیم. یه معلم بریتانیایی به نام ادوین ابوت ابوت سال 1884 یه کتاب عجیب منتشر کرد به نام فلتلند، که میشه سرزمین تخت یا تختستان. موضوع این رمان یه سرزمین دو بعدی به نام سرزمین تخت بود که تمام موجوداتی که توش زندگی میکردن اشکال دو بعدی بودن. این رمان در اصل برای انتقاد به جامعه طبقاتی اون زمان انگلیس نوشته شده بود. موجودات این داستان از سه‌ضلعی یا مثلث شروع میشدن و همینطور به تعداد اضلاعشون اضافه میشد تا دایره. هرچی تعداد اضلاعشون بیشتر بود، طبقه اجتماعیشون هم بالاتر بود. تو بالاترین طبقه پادشاهشون بود که یه دایره کامل بود. اما خارج از این بحث سلسله مراتب اجتماعی، این داستان از این نظر جالبه که به زندگی تو ابعادی غیر از سه بعد پرداخته. زمان انتشارش کسی اهمیتی به این کتاب نداد، اما وقتی که اینشتین نظریه نسبیت خودش رو مطرح کرد، این کتاب هم یه جورایی دوباره سر زبونا افتاد. تا حالا چند تا فیلم و انیمیشن هم با الهام از همین کتاب ساخته شده. اما این موضوع چقدر میتونه علمی باشه؟ اصلا علم میتونه بپذیره که موجودات دو بعدی یا چهار بعدی وجود داشته باشن، یا اینکه این کلا یه چیز تخیلیه؟ خب اول بریم سراغ ابعاد بالاتر از سه بعد. دانش فعلی ما میگه که زندگی توی یه دنیای چهار بعدی یا پنج بعدی نمیتونه وجود داشته باشه. یکی از دلایلش گرانشه. حالا فرض کنید دو تا جسم داریم به نام A و B که یکیشون 10 کیلو، اون یکی 20 کیلو. این دوتا توی فاصله 5 متری از همدیگه قرار گرفتن. فرمول گرانش نیوتن که ازش برای محاسبه نیروی گرانش بین دوتا جسم استفاده می‌کنیم، میگه که مقدار نیروی گرانشی که از طرف جسم A به B وارد میشه یا از طرف B به A وارد میشه برابر با 6.67 ضرب در 10 به توان منهای 11 ضرب در 10 ضرب در 20 تقسیم بر 5 به توان 2. این 10 که جرم جسم اوله که 10 کیلوه، 20 هم جرم جسم دومه، 5 هم که فاصله بین دو جسمه که به توان 2 رسیده. این 6.67 ضرب در 10 به توان منهای 11 هم یه مقدار ثابت به نام ثابت گرانش که همیشه مقدارش همینه، هیچ وقت تغییر نمیکنه. حالا مقدارش رو وقتی که حساب میکنیم میشه 53.36 ضرب در 10 به توان منهای 11. این مقدار گرانش بین این دوتا جسم A و B هست توی یه دنیای سه بعدی مثل دنیای خودمون. اما اگه اینا توی یه دنیای چهار بعدی باشن چی؟ تو چهار بعد فاصله بین دوتا جسم به جای اینکه به توان 2 برسه باید به توان 3 برسه. پس مقدار گرانش بین دوتا جسم A و B توی یه دنیای چهار بعدی میشه 6.67 ضرب در 10 به توان منهای 11 ضرب در 10 ضرب در 20 تقسیم بر 5 به توان 3 که مقدارش رو وقتی که حساب کنیم میشه 10.67 ضرب در 10 به توان منهای 11. پس میبینید که این دوتا جسم دقیقا همونن، فاصله بینشون هم تغییری نکرده، اما مقدار گرانش بینشون توی یه دنیای چهار بعدی خیلی ضعیف‌تر از یه دنیای سه بعدیه. تقریبا 5 برابر ضعیف‌تره. از همین کم شدن شدید گرانش توی چهار بعد میتونیم نتیجه بگیریم که به احتمال زیاد وقتی که فضا بیشتر از سه بعد باشه، دیگه خبری از این منظومه‌های خورشیدی و گردش سیارات به دور خورشید نیست. خبری از کهکشان‌هایی که الان می‌بینیم هم نیست، چون نیروی گرانش یکی از اساسی ترین چیزاییه که دنیای ما رو به این شکلی که الان میبینیم در آورده. حداقلش اینه که توی چهار بعد هیچ خبری از این دنیایی که ما میشناسیم نیست. شاید کلن به یه شکل دیگه‌ای باشه که الان ما هیچ درکی ازش نداریم. یه ایده دیگه اینه که ابعاد بالاتر از سه توی مقیاس‌های بزرگ وجود ندارن، اما توی مقیاس‌های خیلی خیلی کوچیک در حد مقیاس پلانک
تو دل همین دنیای سه‌بعدی خودمون وجود دارن. مقیاس پلانک مربوط میشه به اندازه‌های خیلی خیلی کوچیک، هزاران برابر کوچکتر از یه دونه اتم. این همون چیزیه که تو نظریه ریسمان گفته میشه. طبق این نظریه که بعداً یه ویدیو کامل براش میسازم، وقتی که خیلی زیاد ریز بشیم تو فضا زمان، معلوم میشه که فضا زمان تو این ابعاد خیلی ریز از 10 بعد فضا و یه بعد زمان تشکیل شده، برخلاف مقیاس‌های بزرگ که از 3 بعد فضا و یه بعد زمان تشکیل شده. یه مثال جالبی که برای این قضیه میشه زد اینه: اگه ما یه دونه تار مو رو از فاصله دور نگاه کنیم، شبیه یه خط صاف دیده میشه، یعنی فقط یه بعد داره. وقتی که یکم بهش نزدیکتر میشیم، میبینیم که یه مقداری خمیدگی هم داره، یعنی دو بعد داره. ولی وقتی که خیلی زیاد روش زوم کنیم، مثلا بذاریم زیر یه میکروسکوپ، میبینیم که این تارمو یه مقداری ضخامت هم داره، پس در واقع سه بعد داره. نظریه ریسمان هم یه همچین مفهومی رو میگه، یعنی وقتی که خیلی زوم کنیم روی فضا زمان، میبینیم که به جای سه بعد 11 بعد داره، یعنی 10 بعد فضا و یه بعد زمان، که این ریسمان ها تو این فضای 11 بعدی ارتعاش میکنن. خب باز تو این حالت هم مشخصه که زندگی نمیتونه وجود داشته باشه، چون حتی یه دونه اتم هم تو این مقیاس های خیلی ریز جا نمیگیره، چه برسه به این که بخواد یه موجود زنده وجود داشته باشه. پس به طور خلاصه میتونیم بگیم که اگه یه دنیای 4 بعدی وجود داشته باشه، به طور کامل با این دنیا و با این زندگی سه‌بعدی که ما میشناسیم فرق میکنه. کلن به یه شکل دیگه‌ایه که ما اصلا نمیتونیم تصورش کنیم. ولی در مورد کمتر از سه‌بعد چی میتونیم بگیم؟ یعنی توی یه دنیای دوبعدی زندگی میتونه وجود داشته باشه؟ نظر عمومی که بین دانشمندا هست اینه که نه، یه دنیای دوبعدی ویژگی‌هایی که برای تشکیل حیات لازمه رو نداره. دو تا مشکل اصلی اینجا وجود داره. یکی اینکه گرانش طبق نظریه نسبیت اینشتین بر اساس خمیدگی فضا زمان کار میکنه، اما توی دوبعد جایی برای خمیده شدن نیست. دوم اینکه نورونای مغز هر کدومشون میتونن با چند صد تا یا چند هزار تا نورون دیگه ارتباط داشته باشن، که اصلا قدرت مغزم به خاطر همین ارتباطات زیاده. در صورتی که توی یه دنیای دو بعدی تعداد ارتباطاتی که هر نورون میتونه داشته باشه خیلی خیلی کمتر میشه، به خاطر اون محدودیت فیزیکی که وجود داره. اما سال 2019 یه فیزیکدان از دانشگاه یوسی دیویس کالیفرنیا به نام جیمز اسکارگیل یه مقاله منتشر کرد در مورد امکان وجود حیات توی یه دنیای دو بعدی. لینک مقاله رو میذارم زیر ویدیو که اگه دوست داشتید بخونیدش. اسکارگیل نظرش اینه که این موانعی که برای زندگی توی دو بعد در نظر گرفتیم یه جورای قابل حله. اما چطور؟ خب اول بریم سراغ مشکل گرانش. توی یه دنیای دو بعدی اجسام سنگین نمیتونن فضا زمان اطراف خودشونو خمیده کنن، چون اصلا جای کافی برای خمیده شدن وجود نداره. پس خبری از چرخش سیارات به دور خورشید و تشکیل کهکشان‌ها و این چیزا نیست. در نتیجه خبری هم از زندگی به این شکلی که ما میشناسیم نیست. اما اگه گرانش رو با یه میدان اسکالر بیان کنیم چی؟ ببینید الان تو دنیای خودمون گرانش یه کمیت برداریه. یعنی گرانش هر جسم رو تو هر نقطه از فضا با یه بردار نشون میدیم. هر بردارم یه اندازه داره، یه جهت. اما اگه گرانش رو به جای بردار با میدان عددی یا اسکالر بیان کنیم، دیگه مقدار گرانش هر جسمی تو هر نقطه از فضا فقط با یه عدد نشون داده میشه. دیگه برداری در کار نیست. حالا این به چه درد ما میخوره؟ این میتونه یه جور معادل برای خمیدگی فضا زمان توی دو بعد باشه. یعنی اون قسمتایی از فضای دو بعدی که مقدار این گرانش عددی بیشتره، معادل با خمیدگی بیشتر. با این روش احتمالاً مشکل گرانش حل میشه. در نتیجه چرخش سیارات به دور خورشید و تشکیل کهکشان‌ها تو جهان دو بعدی هم ممکن میشه. اسکارگیل توی مقالش نشون داده که نسبیت عام با این گرانش عددی مشکلی نداره. غیر از این نظرش اینه که اون سه تا نیروی دیگه، یعنی نیروی هسته‌ای قوی و هسته‌ای ضعیف و الکترومغناطیس، هم میتونن توی یه دنیای دو بعدی وجود داشته باشن. این باعث میشه که احتمالاً بتونیم اتمای دو بعدی هم داشته باشیم، چون نیروی هسته‌ای قوی وجود داره که میتونه پروتون‌ها و نوترون‌ها رو توی هسته کنار هم نگه داره. الکترون هم دور هسته میچرخن، چون نیروی الکترومغناطیس وجود داره. اما مشکل دوم چطور قابل حله؟ یعنی اینکه تعداد اتصالات بین نورونا توی یه دنیای دو بعدی خیلی کمتر از دنیای سه بعدیه. اسکارگیل برای حل این مشکل یه سری گرافهای خاص پیشنهاد داده که اینا میتونن شبکه‌های ارتباطی پیچیده‌تری تولید کنن. اگه تعداد ارتباطات هر نورون تو مغز ما به طور متوسط 1000 تا باشه،
این عدد برای این مغزای دو بعدی تقریبا 5-6 تاست. پس هنوز خیلی با مغزای ما فاصله دارن. اما اسکارگیل میگه که ارتباطات بین نورونای مغز ما دو تا حالت داره، یا فعالن یا غیر فعال، که همیشه فقط چیزی حدود 10% از این ارتباطات فعالن، بقیهشون غیر فعالن. اگه این موضوع هم در نظر بگیریم، 10% از 1000 تا میشه 100 تا. پس تعداد ارتباطات فعال هر نورون تقریبا 100 تاست. حالا نسبت ارتباطات مغز ما به یه مغز دو بعدی میشه 100 به 6، که یه مقدار بهتر شد اما هنوزم خیلی فاصله دارن. اما اگه اندازه این مغز دو بعدی 16 برابر مغز ما باشه، 16 ضرب در 6 میشه 96. حالا 96 خیلی نزدیک شد به 100. پس اگه مغز یه موجود دو بعدی با این سیستمی که اسکارگیل پیشنهاد داده وجود داشته باشه و 16 برابر هم سایزش از مغز ما بزرگتر باشه، ممکنه بتونه یه توان پردازشی در حد مغز ما داشته باشه. شاید هم اصلا یه موجود دو بعدی نیازی به یه همچین مغزی نداشته باشه. شاید کارش با 100 تا دونه نورون راه بیفته. به هر حال دنیایی که داره توش زندگی میکنه خیلی ساده تر از یه دنیای سه بعدیه. خب پس به نظر میاد این موجودات دو بعدی ما میتونن خیلی راحت تو دنیای تخت خودشون بخورن و بخوابن و از زندگی صافشون لذت ببرن. البته سیستم گوارششون هم نمیتونه مثل مال ما باشه، چون اگه قرار باشه یه مسیری از یه طرف بدنشون به طرف دیگه وجود داشته باشه، حتما بدنشون به دو قسمت جدا از هم تقسیم میشه. پس چاره ای ندارن جز اینکه از همون طرفی که غذا میخورن از همون طرف هم دفعش کنن. حالا میخوام یه نکته ترسناکی رو بگم. این موجودات دو بعدی رو ما الان خیلی راحت داریم نگاهشون میکنیم، اما اگه اینا درک و فهم داشتن متوجه حضور ما میشدن؟ قطعا نمیشدن، چون اصلا توانشو ندارن. اینا توی دو بعدن، ما توی سه بعدیم، یعنی دنیای ما یه بعد بیشتر داره، برای همین اصلا قابل دسترس نیست برای اینا، حتی قابل درک هم نیست براشون. ما بدون هیچ زحمتی میتونیم زندگیاشون رو ببینیم، داخل خونه هاشون رو ببینیم، حتی داخل بدنشون هم میتونیم کاملا ببینیم. اینا هم هیچ وقت نمیتونن متوجه بشن که ما به راحتی کوچکترین جزئیات زندگیشون رو داریم میبینیم. حتی اگه میفهمیدن که موجوداتی از ابعاد بالاتر دارن نگاهشون میکنن، بازم هیچ کاری از دستشون بر نمی اومد. یعنی دقیقا هیچ دفاعی در مقابل ما ندارن. هیچ جا نمیتونن مخفی بشن که ما نبینیمشون. بخش ترسناکش اینه که همین رابطه رو بیان بین خودمون با موجوداتی که توی یه دنیای چاربودی زندگی میکنن در نظر بگیریم. یعنی اگه موجودات چاربودی وجود داشته باشن، میتونن خیلی راحت زندگی ما رو ببینن، داخل خونه های ما رو ببینن، حتی میتونن داخل بدن ما رو بدون هیچ زحمتی ببینن. و اینکه ما هم هیچ راه فراری ازشون نداریم، هیچ جوره نمیتونیم جلوی دید زدنشون رو بگیریم، چون اصلا توانش رو نداریم. کاش وجود نداشته باشن. دقیقا تو فیلم اینترستلار هم اگه یادتون باشه، اونجایی که متیو مکاناهی وارد اون محیط چند بعدی شد، اتاق دخترش رو میتونست تو تمام زمانا ببینه، ولی دخترش اصلا نمیتونست اونو ببینه، میگفت این روحه. یا مثلا یه چیز دیگه که ذهنمونو درگیر میکنه اینه که سایه یه چیز سه بعدی دو بعدیه، یا سایه یه چیز چهار بعدی سه بعدیه. یعنی سایه یه چیز همیشه یه بعد کمتر از خود اون چیز داره. سایه من یه چیز کاملا دو بعدیه، فقط طول و عرض داره، هیچ ضخامتی نداره. حالا میتونیم بگیم ما هم خودمون در واقع سایه یه موجود چهار بعدی هستیم؟ کی میدونه؟ باز یه سوال دیگه، اگه ما وارد یه دنیایی بشیم که تعداد ابعادش از دنیای خودمون کمتر یا بیشتره، چه اتفاقی برامون میفته؟ من فکر میکنم اگه وارد یه دنیای دو بعدی بشیم زنده نمیمونیم، چون در واقع یکی از ابعاد وجودمون حذف میشه، فقط یه سایه از ما باقی میمونه. اما اگه وارد یه دنیای چهار بعدی بشیم، احتمالاً اتفاق خاصی برامون نمیفته، ولی نمیتونیم از تمام قابلیت‌های اون دنیا استفاده کنیم، چون ما ذاتاً یه موجود سه بعدی هستیم. خب پس شاید یه موجود دو بعدی هم اگه وجود داشته باشه بتونه به دنیای سه بعدی ما بیاد. اما آیا بازم میتونیم داخل بدنش رو ببینیم؟ من که واقعاً جوابی برای این سوال ندارم. شما اگه میدونید توی کامنت‌ها حتماً برام بنویسید. یه بحث دیگه که در مورد دنیای سه بعدی خودمون میشه مطرح کرد، نظریه جهان هولوگرافیکه، که حرفش به صورت خلاصه اینه که ما در واقع داریم توی یه دنیای دو بعدی زندگی میکنیم، اما اینطور تصور میکنیم که دنیای ما سه بعدیه. چون بحثش طولانیه میذارمش واسه یه ویدیوهای دیگه که با هم به صورت کامل بررسیش کنیم.
این که ما بتونیم نشون بدیم که جهان دو بعدی یا چهار بعدی میتونه وجود داشته باشه معنیش این نیست که حتما وجود داره. شاید تنها حالتی که امکان بودنش هست همین دنیای سه بعدی خودمون باشه. شاید این بحثا اصلا وقت تلف کردن به نظر برسه، ولی من فکر میکنم اتفاقا خیلی توی روشن‌تر شدن دید ما به جهانی که داریم توی زندگی میکنیم تاثیر داره. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک یادت نره. در آخرم یادت باشه که مثل همیشه بدون هیچ ترسی سوال بپرس.